با همسر بی‌مسئولیت چیکار کنیم؟ توی این ویدیو میخوایم نقش خودمون رو به عنوان پارتنر یه فردی که بی‌مسئولیته بررسی کنیم و بعد از اون راهکارهایی رو که در مواجهه با پارتنر بی‌مسئولیت هست رو مرور کنیم. عرفان منش هستم، دکترای روانشناسی و گروه درمانگر. منم محمد صادق سهروردی هستم، گروه درمانگر و دکترای ارتباطات. اگه بخوایم که روابط بین فردی رو بررسی کنیم، در خیلی از مواقع آدما حاضر نیستن سهم خودشون رو ببینن تو رابطه، بلکه طرف مقابلشون رو فوکوس میکنن رو رفتارهاش و دائم میگن او بی‌مسئولیته. میخوایم سهم خودمون رو انشالله توی این ویدیو ببینیم، مرور کنیم و ببینیم ما چی کار میتونیم بکنیم برای بهتر شدن این ویژگی. سهم ما چقدره و اراده ما چقدر برای بهبود این رابطه. اول اینکه چقدر ما به همسرمون اعتماد داریم و چقدر توی مسیر انتخاب‌های او انتخاباشو قبول داریم و اجازه میدیم که او انتخاب بکنه و پای انتخاب خودش بایسته، یا اینکه ما یک انسانی هستیم کاملا کنترلگر، در حالی که میخوایم هر رفتاری انجام میده برای ما شرح بده، توضیح بده و حتما از زاویه ادراک و نگاه ما به مسائل نگاه کنه. دائم رفتارهای او رو وقتی ما کنترل میکنیم، عادت خودشون رو کم کم از ما بگیرن، فاصله بگیرن، برای اینکه احساس میکنن قدرت انتخاب و قدرت آزادیشون زیر سوال رفته و این چنین میشه که فرد توی مسائل درگیر نمیکنه خودش رو و خیلی راحت ما میگیم که همسر ما بی‌مسئولیته، در حالی که سهم خود ما رو اینجا نادیده میگیریم. پس نباید سهم خودمون رو نادیده بگیریم و به انتخابهاش احترام بگذاریم، قبول داشته باشیم و ببینیم که آیا بهش اجازه اختیار و انتخاب میدیم یا نه. در واقع این عدم پذیرش رفتار جرأتمند رو توی پارتنر ما خفه میکنه، چرا که فرد احساس نمیکنه که با رفتارهای جدید یا اقداماتی که میتونه توی زندگی انجام بده میتونه تایید شما رو بگیره و منتظر اینه که مدام مواجه بشه با عدم پذیرش پارتنرش. و اینکه آدمی وقتی حرکت میکنه قطعا یک سری جاها اشتباهاتی خواهد داشت. از قدیم گفته میشه که دیکته نانوشته غلط نداره. آدم وقتی میخواد حرکت بکنه تو مسیر قطعا اشتباهاتی داره. آیا اشتباهات او رو ما پذیرش میکنیم؟ آیا اجازه میدیم که اشتباه بکنه ولی اقدام بکنه، یا اینکه به خاطر ترس از اشتباه کردن چنان با طرف رفتار میکنیم که سعی میکنه، ترجیح میده رفتار و اقدامی نداشته باشه، خودش رو بکشه عقب برای اینکه اشتباه نداشته باشه، برای اینکه اشتباهاتش دائم به رخش کشیده نشه و این چنین میشه که فرد خودش رو دور میکنه و جرأتمندیش هم اینطوری پایین میاد. برای به عنوان راهکار ما یکی از راهکارهای مهم اینه که مسئولیت‌های کوچیک رو به همسرمون بدیم، یعنی از مسئولیت‌ها و اقدامات کوچیک شروع کنیم. یه وقت می‌بینید پارتنرها خسته میشن و میاد میگه که من دیگه هیچ کاری نمی‌کنم، یه دفعه یه حجم عظیمی از مسئولیت‌ها رو رها می‌کنه و منتظره که طرف مقابلش بلند شه و بگه که حالا من عمل رو انجام میدم. خب قطعاً اونجا هم پارتنرتون رو سورپرایز می‌کنید، هم یک حالت اصلا کاملا ناتوانی رو به فرد میدین و بعد از یه تایمی هم بهش میگین دیدی نتونستی هیچ کدوم از این کارا رو انجام بدی، دیدی از پس زندگی برنمیای اگر من نباشم. یعنی یک جورایی به رخ کشیدن اقدامات خودتونه، در حالی که اگر واقعا میخوایم نتیجه بگیریم حتما بعد از اقدامات کوچیک شروع کنیم، اقدامات فرد رو ببینیم و قدردانی کنیم. این رو مسخره ندونین که از یک اقدام کوچیک پارتنرتون قدردانی بشه. خیلی از خانواده‌های خیلی از افرادی که مراجع هستن میگن که حالا چی کاری کرده که من بهش بگم که تاییدش کنم یا ببینم اون رفتارش. من صبح تا شب دارم کار میکنم تو خونه. باشه، شما این سبک زندگی اومدی جلو و 90 کارها رو انجام دادی، 100 کارها رو انجام دادی. وقتی میخوای که یه بخشی از مسئولیت‌های خونه رو به پارتنرت بدی، حتما باید اجازه بدی که دونه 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 بره جلو، یعنی کم کم خودت از 99 بشی 98 97 و اون کم کم 1 2 3 امور کوچیک، حتی اگر اون امر کوچیک برداشتن یه لیوان و گذاشتنش تو آشپزخونه باشه، حتی اگر ایستادنش کنار شما و همدلی چیکار کنم برات باشه، حتی اگر خاموش کردن زیر گاز باشه برای چایی که دم کرده یا جمع کردن وسایلی باشه که مهمون اومده. یعنی چیزهایی که شما شاید نادیده میگیرید یا به نظرتون نمیاد رو از کوچکترین اقدامات فرد ببینید، بهش تایید بدید که چقدر برای من مهمه، ممنونم که دیدی این لیوانو برداشتی، ممنونم که داشتی میرفتی تو آشپزخونه گاز رو خاموش
فراموش کردی یا فلان اقدام رو انجام دادی، حتی اگر به نظرتون ابتدای مسخره بیاد، این اقدامات کوچیک کمک میکنه که فرد کم کم باوری رو که از دست رفته رو به دست بیاره و مجدد برای اقدام کردن مسئولیت‌های کوچکتر روحیه و انگیزه پیدا کنه. اتفاقا خیلی مواقع ممکنه که همسر در حالی که شما داری یه کاری رو انجام میدی در کنارت وای میسته. همین کنار او ایستادنش نشان دهنده اینه که علاقه‌مند مشارکت داشته باشه، علاقه‌مند توی حیطه رفتارهای تو و اقدامات بگیره. اینکه دائم پسش بزنیم بگیم چرا تو دست و پای من بشین یه جایی، اینها باعث میشه که خیلی وقتها حس پس زده شدن بگیره و به عقب برونه اون فرد. و بعد ما این عقب رفتنه رو به عنوان بی‌مسئولیتی و بی‌تفاوتی و عدم در واقع همراهیش و همکاریش توی مسائل خونه توصیف می‌کنیم. و روش بعدی هم میتونیم بگیم که ما باید اجازه بدیم او مسائل رو به سبک خودش انجام بده. باور داشته باشیم که حتما درست مسائل اینی نیست که ما میبینیم و از دریچه ادراک و نگاه ما هستش. ممکنه خیلی از راههای دیگه وجود داشته باشه، آدم‌ها بخوان از راههای خودشون به نتیجه برسن. این اختیار و آزادی رو ما بایستی به آدم‌های اطرافمون، بایستی به پارتنرمون بدیم که او هم از روش خودش بتونه نتیجه بگیره. مورد بعدی هم اینه که با هم فضای گفتگو ایجاد کنید. یعنی اینجوری نباشه که شما مسئولیت مشخص کنید، به پارتنرت بگید که خب این چند تا رو امروز نقش توئه که انجام بده یا از این به بعد این کارها رو انجام بده. نه، یک فضای گفتگو ایجاد کنید، بشینید و یک لیستی از تمام مسئولیت‌ها و اقداماتی که تو زندگی مشترکتون دارید بنویسید، از کوچیک تا بزرگ، و بعد اجازه بده که پارتنرت خودش اون مسئولیتی رو که احساس میکنه تمام و کمال میتونه انجام بده رو به عهده بگیره. و اصلا این رو شوخی نگیرید که حالا شاید بر فرض مثال فقط آشغال گذاشتن دم در رو انتخاب بکنه یا یک سری مسئولیت هایی رو انتخاب کنه که از نظر شما 1/100 کنار کارهایی که انجام میدید. اما همین میتونه کمک کنه که وقتی فرد احساس کنه یک مسئولیت رو تمام و کمال داره انجام میده و انتهای کار تیک میزنه که آره من این رو انجام دادم و از این به بعد این نقش رو دارم توی خونه، کم کم احساس این رو پیدا میکنه که پس من میتونم کارهای بیشتری هم انجام بدم. فقط حتما باید اون کاری که انتخاب میکنه خودش انتخاب کنه و قبول کنه که تمام و کمال و به سبک خودش اجراش میکنه. این که مثلا ما میگه که بچه رو من میبرم سر مهد کودک، من میبرمش به کلاسش، اما من میگم که خب حتما تو باید 20 دقیقه قبل پاشی بپوشی، 1 رو قبل بچه رو ببری بیرون. نه دیگه، این رو بذاریم به عهده اون که خودش تنظیم کنه چه ساعتی بره، چه جوری برگردونه، به چه نحوی بچه رو برسونه. معترض نشیم که حالا فرضاً امروز نتونسته، اسنپ گرفته بچه رو رسونده یا با آژانس بچه رو فرستاده، بگیم نه تو بی‌مسئولیت بودی یا تو نتونستی کارو اونجوری که تایید کردی و به عهده گرفتی انجام بدی، چون نحوه دیگه‌ای رو برای انجامش در واقع انتخاب کردی. و مورد بعدی هم این که در تصمیم گیری های فردی خودت ازش نظر بپرس. اجازه بده که نظر و دیدگاهش رو بیان کنه و این رو بهش نشون بده که نظر و دیدگاه تو برای من اهمیت داره. خیلی وقتها ممکنه شما یه لباسی بخواید انتخاب کنید، همین که نظر همسرت و پارتنرت رو بپرسی و او احساس کنه که نظر او هم اینجا دخیل هستش و اهمیت داره برای شما، میتونه به خودباوری اون فرد و مشارکت بعدی اون فرد کمک کنه. و خیلی وقتها ما میبینیم آقایون یا حتی خانم‌ها توی آرایش صورت خودشون و چهره خودشون نظری از همسرشون نمیپرسن، به خاطر اینکه میگن خب چهره من اختیارشو دارم. درسته اختیارشو ما داریم، ولی وقتی که ما داریم زندگی مشترک میکنیم نیاز هست که نظر همسرمون و پارتنرمون هم در مورد چهره خودمون و زیبایی خودمون، نوع آرایش صورتمون، ریش گذاشتنه، سیبیل گذاشتنه، حالا هر آنچه که هست در مورد آرایش‌های صورت، آره همه اینا رو نیازه که ازش نظرخواهی بکنیم و نظر او هم رو اعمال کنیم. مورد بعد این که به همسر جایگاه بده، یعنی توی مسائل مشترکی که توی زندگی پیش میاد حتما نظرش رو بپرس. نظر پرسیدن به این معنی نیست که 100% نظر اون اعمال بشه، اما نظرش رو بپرس، چرایی نگاهش رو بپرس که چرا فکر میکنی این کار رو به این نحو انجام بدیم یا چرا فکر میکنی که این کار انجام بشه بهتره. حداقل میتونی شنونده باشی و اجازه بدی که اون متوجه بشه داری چارچوب مسئله رو از نگاه اون بررسی میکنی
میکنی، به نظرش توجه میکنی، حتی اگر نهایتاً تمامیت نظرش هم اعمال نشد، درصد کوچیکی از نظرش هم که اعمال بشه، کاملا فرد احساس میکنه توی مسائل مشترکتون جایگاه داره، ارزشمندی داره و اینجوری نقش خودش رو به عنوان یک فرد مهم توی زندگی تو و توی زندگی مشترکتون درک میکنه. و مورد بعدی این که تو هم دلیل انتخاب‌های خودت رو براش توضیح بده. خیلی وقتها ممکنه ما بگیم آقا من تجربه بیشتری تو این مسئله دارم، بهتر از او واردم مسئله رو، مهارت بالاتری دارم، تجربه بیشتری دارم تو این مسئله و نظر خودم رو بیشتر قبول دارم، بنابراین میخوام نظر من اعمال بشه. او بایستی بدون دلیل اینکه شما تاکید میکنی رو نظرت پیاده بشه چی هستش. پس بهتر انتخاب هایی که ما فکر میکنیم انتخاب ما ارجحیت داره نسبت به انتخاب پارتنرمون، دلیلش رو براش توضیح بدیم و بگیم من اگه این مسیر رو انتخاب کردم علتش اینها هستش، اجازه میدیم این چنین که او هم از نوع نظر و دلیل انتخاب های ما اطلاع پیدا بکنه. اگر به تحلیل رفتار علاقه‌مندید ما رو سابسکرایب کنید، به دوستانتون معرفی کنید، نظرات و سوالاتتون رو برامون کامنت کنید و فراموش نکنید تغییر رفتار زمان بره، به همدیگه فرصت این تغییر رو بدیم. ممنونم. دنیا به وجودتون خیلی نیاز داره، مواظب خودتون باشید.